واقعا چی شد؟ چی شد دیگه؟ همه دکونا اینقدر دستکاری شدن که آدم تشخیص نمیده چی به چیه. آدم مثلا یه خونه مثلا این دکون چی بود، مثلا پسره بود به نام چی میفروخت، تخمق میفروخت، اسمش یادم رفته. اینجا مثلا چاچراغی بود مثلا به دهنو، من چاچراغی بود به دهنه. بعد موبایل فروشی و بعد هم دیگه اون مغازه مثلا بستن بندی حاج مرتضی بود و بریش که دو دانه بزرگ بود. بغلش اولش بقالی مال حاج مشقنبر بود که چهدش بستن بندی. یه همجور هست این بکن حاج محمد بقال بود سرنفش. بعدش دینان پیچی جمال برمنجو بود. بعدش رسید تراشکاری عبدالله خان تراشکار. بعدش دهنه گاراژ بود، گاراژ افراسیابی بود که مغازش کردنش بستن بندی به نام نمکی القرنلی که بعد اوشون فروختش با حبیب قنات. بعدش حبیب قنات نمید سن بندی بودی اینا. بله سن بندی بودی همش تغییر میکرد. این شمولانزون یه خونه بود به نام خونه نمارکی بود. عرصه حاج قدرت دیوزاگی تو ای شد. خونه بود بعد شدنش مهمون سرا. یه عرصه توش بود واقعا بود عجیبی ها. خونه بودی. بعدش دیگه ساعت سازی بود مال احمد آقا بود. بعدش میخورد به بقالی و میزو چراغ تعمیر میکرد میزو. همجور رفتیم جلو تو سرنبش مال حاجی عیا بود. سرنبش حوزه مال حاجی عیا بود. من میزو بودمش. این سرنفش که شما مناظره میکنی مال حاجی عیا وفایی بود که در حد 53 مرتبه کاروان هم به حج داشت رفت میرفت مکه و میومد. این سرنفش بعدش که دیگه دفتر اصغر شاهین بود، گاراژ اتو شاهین. بعدش دو چرخه مال حمید دیوزرگی داداش مصطفی. گاراژ اتو شاهین که مال اصغر عطاران بود. این هم مال حمید چرخی بود، حمید دیوزرگی. بعدش محمد چلوی بود. میخور به نه او یه فروشی بود به نام محمد مشتاقو. بعدش قنادی بود که دو سیگار فروش شده. بعد سرنش بلادی بود که لوازم تحریری داشت، مثلا کتاب بچه مسمی داشت. همجور میخورد به او بعد دیگه چی اومد و همون نماده چی داره تسلیم قهوه خونه بود و رفت جلو. او برم
که سرنوشتش ولدان بود، سرنوشت گاراجو. بغل دستش عبدالکریم بود میفروشی داشت، بغل دستش دکون جاوید نونبا جاوید بود، بغل دستش مال چی به حساب آجیل فروشی بود، آجیل دو داد. بعد قهوه‌خونه عطا بود، سرنبش میفروشی از سفر بود که ابراهیم شاگردش بود، سالهای سال اینچه کار میکرد. بعدم واقعا همینجور مثلا چی بود حاجی دبل دسته که اونجا ماهی فروشی داشت، بعد چون تو گاراژ بود، باش نونبایی بود، حاج خلیل بود، حاج خلیل سید ماشاءالله بود، میخورد سرنبش دکون حاج استولو به بزرگی باز اونجا بود. بعدش مرغ قصابی حاج بو بود، حاج علی محمد اسم بود، نونبایی بود و همجور میخورد به عطاری میمد تا قهوه خونه چی اسمش چی بوده، اولو دوست باباتم بود نمیدونم اسمش الان تو ذهنم نیست، یادم رفته، قهوه خونه بود. درباره این مجسمه سعدی هم بگید. عرض کنم این فیلتری که شما لازم میکنید یه میدون بود، یه چناری سنگین توش بود، چنارو خیلی بزرگ بود که چند روز با اره، البته اره چیز نبود که به اره دو دستیا میبریدنش تا آخر، دیدن نمیشه با جهاز صغیر کشیدن انداختنش، بعد میدونش کردن و بعد مجسمه سعدی رو آوردن اینجا. ثریا زن شاه سابق اومد افتتاحش کرد، زن شاه اومد افتتاحش کرد که بعدها اینجا بود و بعدم بودنش گذاشتن سر کلبه از بس که جمع شد. تو یعنی بانک می نشون الان بانک چی هستش اون که الان شده بانک، این بانک نبود، این مدرسه بود، مدرسه حافظ بهش میگفتن که خیابون شهناز اصلا وجود نداشت که بعد میدن رنبوندنش خیابون شهناز درست کردن که شد مثلا بانک صادرات و حالا شد یه بانک دیگه. از شهرش هم قبل از که مدرسه بشه جاندارمری بود که شد دیگه مدرسه و بعدش هم خیابون و که بودنش مدرسه جاوید درست کردن. دست در نکنید. لطف کردید.